با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 127مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه می شود. اخبار این هفته هم بخشش متأثر از انتخابات همچنان. به همین دلیل برنامه این هفته را با چند خبر پسا انتخاباتی نظیر شغل دوم نمایندگان، نسبت فامیلی، نظر رئیس جمهور راجع به نظر مردم و توصیه یکی از منتخبین پیروز به نهادهای امنیتی شروع و با اخبار غیر انتخاباتی نظیر سخنان وزیر اقتصاد در تایید ضمنی حکومتی بودن فساد ادامه می‌دهیم. اخبار انتخاباتی این هفته از یک روز پیش از شروع انتخابات با سخنان فرمانده شکست‌خورده سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و کاندیدای شکست‌خورده چند دوره پیاپی انتخابات ریاست جمهوری ژنرال محسن رضایی آغاز می‌شود. ما الان ردپایی از بعضی از قدرت‌ها در انتخابات می‌بینیم. نه بابا، با این همه اقتدار و امنیت که همینجوری در نظام مقدس داره موج میزنه، بازم یه قدرت‌هایی میخوان در انتخابات رسمی کشور دخالت کنن؟ کیان اون قدرت‌ها؟ امروز اگر قدرت‌هایی مثل انگلیس بتونن انتخابات رو مهندسی کنن، فردا امنیت ملی ما را اینها مهندسی خواهند کرد. بازم این انگلیسی‌ها به قول مشقاسم با آن چشای چپشان میخوان انتخابات ما رو مهندسی کنن؟ آخه چجوری؟ رادیوی انگلیسی داره به مردم ایران، مردم تهران دستورالعمل میده، به فلانی رأی بدید، به فلانی رأی ندید. آهان اینجوری. یعنی یه کسایی در داخل یه لیست میدن، بعد در انگلیسی‌ها از طریق رادیوشون اون لیست رو تایید میکنن و مردم میگن بریم به اونا رأی بدین. و من مطمئن هستم که فردا حماسه بسیار بزرگی خلق خواهد شد و بسیاری از مردم ما جواب کودتای 28 مرداد رو و دخالت انگلیسی ها رو فردا سر صندوق های رای خواهند داد و به اونها خواهند گفت که هیچگاه برای یک ایرانی تصمیم نگیرید، هیچگاه در امور ایران دخالت نکنید. ما راه خودمون رو پیدا کردیم و روی راه خودمون هستیم. که خب همه دیدیم همون لیست انگلیسی‌ها بیشترین رأی آورد و همه اون کاندیداهایی که انگلیسی‌ها میگفتن رفتن مجلس. آراء مردم صدها جلد کتاب، حرف و سخن و رهنمود برای همه ما دارد. صدها جلد کتاب، همه تاریخ ایران از اول تا اینجا بخوایم بنویسین 100 جلد کتاب نمیشه. به این میگن بزرگنمایی مقدس، مختص کسانیه که عمامه به سر دارن. خلاصه اون پیام صدها جلد کتابی خوشحالی رئیس جمهور منتخب از نتیجه انتخابات بود. سپاسگزاریم از مردم فهیم و غیور و سربلند این کشور که کشور را گامی به پیش بردند، مسیر توسعه را مشخص کردند و گفتند در میان سلیقه‌های مختلف کدام سلیقه به نظر مردم نزدیکتر است. کدام سلیقه به نظر مردم نزدیکتر است؟ چقدر آشناست این جمله. یکی دیگه قبلا یه چیز شبیه این گفته بود. به نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. آهان، یعنی نظر مردم به نظر ما نزدیکتره. نظر ایشون هم خیلی مهم نیست دیگه. عجب مطلقی انداخت رئیس جمهور منتخب. خب حالا اون سلیقه‌ای که به نظر مردم نزدیکتره چی میگه؟ در سال 92 مردم با صدای رسا به دنیا گفتند ما اعتدال را می‌خواهیم و نه افراط را، و با صدای بلند گفتند ما تعامل با جهان را می‌خواهیم و نه تقابل را. عجب. پس مردم تعامل با دنیا رو میخوان، نه تقابل که روش جمهوری اسلامی از اول تا الان بوده. اعتدال میخوان، نه افراط که نطفه جمهوری اسلامی با اون بسته شده. حالا کی این افراطی‌ها؟ من میفهمم در بعضی از این، چون برای ما خب خبر خیلی زیاد میاد، این روزنامه‌ها و مطبوعات گوناگون رو هم آدم نگاه میکنه، میفهمم که بعضی وقتی میگن تندروی جریان حزب اللهی و مؤمن مورد نظرشونن. بله ایشون خودشون میفهمن،
خدا وکیلی یکی رو درست فهمیدن. منظور از افراطی همون حزب اللهی است. مردم هم سالهاست که دارن این پیغام رو میفرستن که حزب اللهی ها رو نمیخوان. نمیدونم ولی چرا به جایی نمیرسید. اینایی که در بخش‌های مختلف با زبان‌های مختلف بسیج رو متهم میکنن به تندروی، به نمیدونم افراطیگری و چه، اینا دارن در واقع نفوذ رو تکمیل میکنن. پروژه نفوذ به وسیله اینا داره تکمیل میشه. مواظب باشید متهم به نفوذ نشید. این یکی از تکنیک‌های رایج نظام مقدس برای حذف مخالفینه. امروز دوران تقابل به سر آمده. اگر کسانی هنوز فکر می‌کنند کشور باید در تقابل با دیگران باشند، هنوز پیام سال 92 را با تأخیر 2 سال هم دریافت نکردند. دریافت کردند، فقط خودشون زدن به اون را. چون یه کسانی هستن که فقط از طریق تقابل معنویات کسب میکنن، از طریق تعامل چیزی گیرشون نمیاد. اما سه‌شنبه شب همین هفته یکی از نمایندگان پیروز رفت به صدا و سیما و پیام مردم در انتخابات رو اونجا بیان کرد. یعنی اونها کسانی که مثلا رئیس جمهور اسبق رو ممنوع تصویر کردن، خب اینا هدفشون این بود که ایشون تاثیرگذاری در انتخابات نداشته باشه، در حالی که دیدیم این کار، این سیاست باعث شد که ایشون تاثیر بیشتری داشته باشه. من میخوام بگم که مسئولان امنیتی و نهادهای اطلاعاتی ما باید از این انتخابات درس بگیرن و پیام انتخابات رو بگیرن که این روش درستی نیست. البته بابت اون پیام اینترنتی مبنی بر تشویق مردم به رأی دادن به اون لیست انگلیسی هیچ برخوردی با رئیس جمهور اسبق ممنوع تصویر نشد. از اونها چیزهای عجیب و عظیم و برجسته‌ای بروز کرد. گذشته از اینکه پیام مردم در این انتخابات چی بود و به کی بود، یکی دو خبر جالب دیگه هم در پسا انتخابات منتشر شد. با اغماس شاید بگیم 4 میلیون ولی 3,900 در کل استان تهران داریم که باز واجدین شرایط 8 میلیون و 800 هزار نفرن. بر این اساس ما احتمالاً 45% واجدین شرایط در استان تهران و 42% در شهرستان تهران داشتیم. آمار وزارت کشور از میزان شرکت مردم در انتخابات: 45% واجدین شرایط استان تهران در انتخابات شرکت کردند، یعنی 55% شرکت نکردند. این آمار البته فردای این روز تغییر کرد یه خورده. مشارکت در تهران 50%، مشارکت کل کشور 62% هست. یعنی در خوشبینانه ترین حالت بر اساس آمار وزارت کشور جمهوری اسلامی 50% مردم استان تهران اصلا در انتخابات شرکت نکردند. اون 50% هم که شرکت کردن رفتن به لیست انگلیسی‌ها رأی دادن. استان تهران حدوداً 1/5 جمعیت کشور رو در خودش جای داده، اما تنها 30 نماینده در مجلس داره، یعنی 1/9 تعداد نماینده‌های مجلس. خبر بامزه پسا انتخاباتی بعدی شغل آینده نمایندگان شکست خورده است. من قبل از سماعت نمایندگی و در دوره نمایندگی استاد دانشگاه بودم، الانم هستم، یعنی همین الانم روزهای شنبه من تدریس داشتم. اصلا علت ورودم به مجلسم فکر می‌کنم هم استادی دانشگاه بود. اینی که ایشون اساساً چی درس میدن در دانشگاه به کنار، اما شما تصور بفرمایید کلاس دانشگاهی رو که ایشون استادش باشن. البته از این جور استاد دانشگاه در مجلس کم نداریم و ما خبر نداشتیم. ما اصالتا دانشگاهیم. تا حالا بنده هم حقوقم از دانشگاه بودم، اتاقم در دانشگاه، هم شنبه هم که آرا رو میشمردن. ما کلاس ما رو تشکیل دادیم که به هر حال مدیون دانشجویان عزیز ما نباشیم. توجه فرمودین؟ یکی دیگه از اساتید دلسوز دانشگاه‌های کشور، خانم لاله افتخاری. خلاصه با اینجور اساتید در دانشگاه‌ها سطح علمی دانشگاه‌های کشور کلی تغییر کرده. آخرین رتبه بندی که روزنامه تایمز داده نشون دهنده این هستش که 8 تا از دانشگاه‌های کشورمان در رتبه بندی تایمز جزو 800 دانشگاه برتر دنیاست. جزء 800 دانشگاه برتر دنیا یعنی 700 و چندم. چون اگر 600 و چندم بودن میگفتن جزء 700 دانشگاه برتر دنیا هستیم. تازه اون 8 دانشگاه هم که جزء 800 دانشگاه برتر دنیا شدن، همون دانشگاهی هستن که در زمان طاغوت خدا بیامرز ساخته شده. اگر نه دانشگاه آزاد و پیام نور احتمالاً جزء 2000 دانشگاه برتر دنیا هستن.
به هر حال با اون اساتید اینم میشه سطح علمی دانشگاه. بگذریم برگردیم به شغل آینده نمایندگان شکست خورده مجلس. من با توجه به اینکه جزء پرسنل وزارت خارجه هستم و علل قاعده باید برگشت به وزارت خارجه داشته باشم تا ببینم مسئولین تصمیمشون چیه. جالبه واقعا، ایشون جزء پرسنل وزارت خارجه‌ن، بعد در مجلس شورای اسلامی هم نماینده بودن، همینجوری تفننی. این مخصوص انقلاب اسلامی است و مربوط به جمهوری اسلامی است. و آخرین خبر پسا انتخاباتی. اما امروز خبرهای غیر رسمی هم درباره نسبت‌های فامیلی در مجلس دهم دست به دست شد. بعضی از این نسبت‌ها جالب بود، مثل مصطفی ذوالقدر نماینده مینا پدر فاطمه ذوالقدر نماینده تهران، احسان قاضیزاده نماینده فریمان و سرخس و سید امیرحسین قاضیزاده نماینده مشهد که با هم برادرن و با وزیر بهداشت هم پسرعمو هستن، محسن علوی نماینده مردم لامرد فرزند وزیر اطلاعات، علی نوبخت برادر سخنگوی دولت و فاطمه سادات حسینی فرزند صفدر حسینی رئیس صندوق توسعه ملیه. این که چیزی نیست، همین رئیس فعلی مجلس برادرش رئیس اون یکی قوه است، اون یکی برادرش رئیس حقوق بشر کشوره. حداد عادل که این دوره 31 شد پدرزن آقا مجتبی فرزند رهبره. باجناق آقا مجتبی یعنی اون یکی داماد آقای حداد عادل، اگه گفتیم که بله آقای محمود رضا خاوری معروفه. قالیباف شهردار تهران خواهرزاده همسر رهبره و همینجوری ادامه داره این داستان. خلاصه صدر رحمت به دوره قاجار. اما از اخبار پسا انتخاباتی که بگذریم میرسیم به اخبار غیر انتخاباتی، از جمله سخنان وزیر اقتصاد کشور. یک بانک گزارش کرده که این آدم عملیاتی داره انجام میشه، گردش مالی تو بانک داره که این به نظر میرسه غیر عادیه، شک برانگیزه. دوستان رفتن بررسی کردن، اینا اون فرد اصلا مرده است. اون صاحب حساب توی سن 7 سالگی 6 سالگی اصلا فوت شده. توجه فرمودین؟ در نظام مقدس یه کسایی میتونن با شناسنامه یه فردی که فوت شده برن حساب بانکی باز کنن، بعد به اون حساب بانکی هر ملقی دلشون خواست بزنن. بعد رفتن افرادی که با او طرفن ردیابی میکنی، میبینی آو بخش عمده ای از این فعل و انفعالات توی شهرهای، حالا اسم شهرها رو نیارم، که شهرهای کلن در معرض خطرن، یعنی باندای مواد مخدر و امثالهم توی این شهرها دارن فعالیت میکنن. از بس شفافیت و امنیت موج میزنه در نظام مقدس همینجوری ماشاءالله همه رمزی صحبت میکنن. یعنی وزیر اقتصاد کشور جرئت نداره اسم شهری رو که درش تخلف صورت گرفته رو ببره، اسم متخلفین که هیچ. مواردی از پولشویی کشف میشه، خلاف‌های سیستماتیک و مستمری و ما از جانب برخی نهادها می‌بینیم، اما متاسفانه ضمانت‌های اجرایی موثری در این زمینه وجود نداره. یعنی سیستم بانکی کشور فقط کشف میکنه این خلاف‌ها رو، بعد که میبرن پیش سیستم قضایی، سیستم قضایی بهشون میگه باشه، یا مثلا مرسی از این که گفتین. یه چیز به این مایا. اگر یه بانکی خلاف بکنه، حد اکثر کاری که میتونیم بکنیم اینه که خدمت آقای دکتر سیف منعکس بکنیم و از ایشون خواهش بکنیم با اختیاراتی که بانک مرکزی داره برای موضوعات دیگر و نه خاص پولشویی با اونها برخورد بکنه. عرض نکردم سیستم قضایی کشور کلاً کاری به پولشویی نداره. بانک مرکزی هم هیچ گونه اختیار قانونی در برخورد با پولشویی نداره. مجلس شورای اسلامی هم که مسئول قانونگذاریه، برای قانونگذاری در این گونه امور اصلا ورود نمیکنه، فقط بلد قانون آمران به معروف و ناهیان از منکر رو بررسی و تصویب کنه. وقتی مملکت فامیلی و ملوک و طوایفی اداره میشه همین میشه.
این نوع اداره کشور در بخش‌های دیگر هم دیده می‌شود. نداشتن مجوز زیست محیطی 15 سد رو نیمه کاره گذاشت. معاون سازمان حفاظت محیط زیست گفته این سدها فقط مجوز وزارت نیرو داشته که خب مجوزشون باطل شده و مجریانشون موظف شدند که هزینه توقف طرح‌ها و هزینه‌های ناشی از تخریب محیط زیست رو هم تقبل کنند. یعنی وزیر نیروی قبلی همینجوری مجوز میداده، وزیر نیروی فعلی مجوزا رو باطل میکنه. اینی که چرا و چگونه وزیر نیروی قبلی بدون مجوز محیط زیست مجوز سد میداده به ما زیاد مربوط نیست. به گفته متصدی برخی از این طرحها پیشرفت 60% هم داشتن. پیشرفت 60% یعنی بیشتر از نصف پروژه رو انجام دادن، حالا باید متوقف شه. ضرر مالیش که نهایتاً از جیب مردم میره به کنار، اما نیمه کار رها کردن این پروژه ها خودش آسیب‌های جدی محیط زیستی به دنبال داره. اینی که چرا با وزیران متخلفی که بعداً خلافشون مشخص میشه برخورد نمیشه، احتمالاً برمیگره به نوع رابطه معنوی که بین اون مدیران متخلف و اون نهادهای متخلف وجود داره. همون نهادهایی که وزرا یا حتی خود رئیس جمهور جرئت ندارن حتی اسمشون رو ببرن. سپاه مثل همیشه در خدمت سازندگی کشور. سردار سلشگر جعفری فرمانده کل سپاه گفته سپاه مثل قبل خالصانه توانمندی‌هاش رو در اختیار دولت قرار میده تا صرف سازندگی، رشد و توسعه کشور بشه. پروردگار کشور رو از شر سپاه پاسداران حفظ کن. صدر احمد به اختاپوس حداقل 8 تا دست داره. جایی نیستش که این سپاه پاسداران توش دست ننداخته باشه. اصلا چرا یه نهاد نظامی باید در سازندگی دخالت کنه؟ اونم در مهمترین پروژه‌های عمرانی کشور. مگه کشور وزارت راه و شهرسازی نداره؟ مگه شرکت‌های عمرانی مستقل خصوصی که واقعا خصوصی هستن وجود ندارن در کشور؟ چرا یه نهادی که این همه خرابکاری میکنه به جای اینکه بازخواست بشه بازم با گردن کلفتی میخواد سهم بیشتر بگیره؟ این هویت ماست. البته اینجا لازم است که شما بدانید این نهادی که مدعی سازندگی در کشوره فقط در پروژه های مشارکت میکنه که مملو و از معنویات بی حساب کتاب باشه. احوال پرسی 23 از ورزشگاه ناخوش احوال آزادی. یه جاهایش نشست کرده. این نشستشون هم قابل توجهه. بتون حرکت کرده اینجا. من بحث امنیت ورزشگاهی که آقای رئیس جمهور حساس شده همین بحث ایمنی ورزشگاه است و این وضعیت طبقه دوم ورزشگاه شکافن. منتها بلوک‌های اصلیش نیستن، اینا روکشن که قابل ترمیم هستن. شرایطش بدتر از بالاست چون طبقه پایین دائما پر تماشاچیه و تحت فشاره. ورزشگاه آزادی در زمان طاغوت خدابیامرز ساخته شد. در اون زمان یکی از باشکوه‌ترین و بزرگترین ورزشگاه‌های جهان بود. نظام مقدس از عهده نگهداریش هم برنیامده. از همه جای ورزشگاه آب میچکید. ورزشگاه آزادی کلا سوراخ شده. طبقه اولمون هم همین جوره، طبقه منفیمون هم که گلگی دارن ورزشکارا به همین دلیله. باید بنابراین از طبقه 2 ایزوله بشه. بحث برقیتون هم بیرونه بود. این آب کجاست آیه؟ سقفه. اگه هفته پیش می‌دید که اینجا دریاچه بود. یعنی 12000 نفری تبدیل به دریاچه شده. عکسش داریم دیگه. آره. صدای چک چک در ورزشگاه 12000 نفری به گوش میرسه. یعنی این وضع کل مجموعه ورزشگاه‌های آزادیه، نه فقط ورزشگاه 100000 نفری. هیچ اثری هم از برادران سازنده پاسدار نیست. این وضع ورزشگاهایی که قبل از انقلاب شکوهمند ساخته شده و حالا بریم سراغ ورزشگاهایی که بعد از انقلاب شکوهمند ساخته شده. کلنگ ساخت ورزشگاه بیسبال و سافتبال در اصفهان زده شد. خیلی هم خوب، اما لطفاً تو اصفهان ورزشگاه نقش جهان که از 20 سال پیش کلنگش زده شده رو تموم کنید فعلا. یعنی بعد از انقلاب شکوهمند اساساً تموم نمیشن ورزشگاه‌ها، همینجوری نیمه کاره میمونن. کمربندی جنوب شیراز، ورزشگاه میانرود، طرحی که ماندگاری آن در حد اسکلت ساختمانی آرام آرام شایبه پیوستنش به آثار تاریخی رو روز به روز بیشتر میکنه. عملیات عمرانی این طرح از سال 1375 زیر نظر شرکت توسعه و نگهداری اماکن ورزشی کشور آغاز شد. اینم 20 سال نیمه کاره مونده، مثل ورزشگاه نقش جهان اصفهان. پولش رو تو این 20 سال دادن به سپاه بره سد بسازه. سدهایی که محیط زیست کشور رو تخریب که چه عرض کنم نابود کرده کلا. البته این وضع
فقط در مورد ورزشگاه‌های کشور نیستا. فرسودگی ساختمان‌ها و زیربناهای دانشگاه‌های بزرگ کشور موضوعی است که چند سالی است در وضعیت قرمز قرار گرفته، به طوری که طبق آمارهای وزارت علوم بیش از 1000 ساختمان در بدنه آموزش عالی نیازمند ترمیم و مقاوم سازی است. دانشگاه تهران، دانشگاه شهید بهشتی، دانشگاه علم و صنعت، شریف، شیراز، تبریز، فردوسی مشهد، اینا دانشگاهی هستن که قدمت بالای 50 سال دارن. یعنی همه دانشگاه‌های مهم و اصلی کشور که قبل از انقلاب شکوهمند ساخته شدن. همون 8 دانشگاهی که به لطف آقای کوچکزاده و خانم افتخاری جزو 800 دانشگاه برتر جهان شدن. در این میان حال روز دانشگاه تهران به عنوان یکی از برترین دانشگاه‌های کشور در میان دانشگاه‌هایی که این روزها نیاز به ترمیم و بازسازی دارند وخیم‌تر است. تمام دانشکده‌های ما تو همین پردیس مرکزی از جمله دانشکده فنی که از قدیمی ترین ها است، دانشکده علوم، دانشکده ادبیات، کتابخانه مرکزی و هنرهای زیبا، اینا همشون نیاز به مقاوم سازی داشتن. اینا همه ساختمان‌های قدیمی هستن با قدمت‌های 60-70 سال. اوضاع زیرساخت‌های دانشگاه تهران هم تعریف چندانی ندارد، چون با پول کشور به جای ترمیم دانشگاه‌های کشور رفتن مقبره 2 میلیارد دلاری برای رهبر مستضعفین جهان ساختن. مصرف دانشگاه در نظام مقدس فقط برای برگزاری نماز جمعه، تشییع جنازه آیت الله‌هایی که اصلا هیچ ربطی به دانشگاه ندارن و دفن شهیده. این مخصوص انقلاب اسلامی است و مربوط به جمهوری اسلامی است. همه این اتفاقات در 20 سال گذشته رخ داده، فارغ از اصلاح طلب یا اصولگرا بودن مجلس و دولت. و اما هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. راه‌های اشتراک گذاری هم از طریق صفحات فیسبوک، تلگرام و کانال یوتیوب برنامه است. آدرس این صفحات و کانال ها را هم در تصویر مشاهده می‌فرمایید. اپوزیت اینجوری نوشته میشه UPOZIT. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار برنامه همراهی می‌کنند و با تشکر از همه شما همراهان. تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش و خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.